اگه داخل یوتیوب فارسی یا یوتیوب انگلیسی فعالیت میکنی و این چند روز با قطعی اینترنت و سختی ویدیو آپلود کردن و کاهش پهنای باند و همه اینو مواجهی، 4 تا مورد میخوام بهت بگم که تو ایام جنگم به بچه‌ها گفتیم که حالت چک لیست وار باشه که به کانالتون توی شرایط فعلی کمترین لطمه ممکن وارد بشه. سلام، من محمدم. امیدوارم هر جایی که هستی حال خودت و خانواده‌ات خوب باشه و خوش اومدی به یوتیوبر شو. عرض کنم که 4 تا مورد میخوام بگم که روی کانالتون حواستون باشه که پیش نیاد ان شاءالله مشکلی که چه واسه اینترنتتون، چه واسه خودتون، چه واسه خانواده و دوستا و حالا هر آدم دیگه که تو مملکتمون هست که داره زحمت میکشه این روزا. ولی چیزی که دوست دارم بدونید و کمترین لطمه رو به چنلتون بزنه این هستش که خیلی یارو من یادمه توی شرایط مملکتی که داشتیم، چه تو جنگ 12 روزه کانالایی که داغون شدن، چه زمان مهسا امینی کانالایی که عجیب و غریب درآمد داشتن و افت کردن و دیگه نتونستن ادامه بدن، چه بچه‌ای که کانالشون در شرف درآمدزایی بود، چه کسی که حقوق 5 تومن 10 تومن داره کانال اگه 20 میلیون 30 میلیون درآمد میداشت میتونست مثلا شاید به اندازه 1 سال تلاشش تو 1 ماه یا چند ماه در میومد و نشد به خاطر این اتفاقاتی که داره پیش میاد و ثباتی هم نداره. و امروز میخوام 4 تا کار بهتون میگم که حتما رعایتش کنید که کمترین لطمه رو به چنلتون وارد بشه. مورد اول، قطعا توی روزهای آتی قطعی اینترنت، کاهش پهنای باند و کم شدن سرعت خیلی خیلی بیشتر میبینیم. برای همین لازم هستش که شما محتواها رو از قبل خیلی بیشتر آماده کرده باشید و حداقل برای 2 هفته آینده حداقل 2 تا ویدیو واسه کانال‌های لانگ و بچه‌ها که شورت ویدیو هستن حداقل محتوای یه روز در میون خودشون رو داشته باشن. میدونم آپلود ویدیوها این روزا شاید خیلی سخت و زمانگیر باشه، ولی سعی کنید حتما تایمایی که نصف شب، 1 شب، 2 شب، 5 صبح که یوزرایی که دارن استفاده میکنن از اینترنت کمتر هستن ویدیوتون رو آپلود کنید که سرعت آپلود بیشتری داشته باشید و برای 2 هفته آینده ویدیو اسکیجول داشته باشید که حتی در صورت قطعی اینترنت هم مشکلی برای چنلتون پیش نیاد و چنل ادامه داده بشه. چون به محض اینکه اگه اینترنت قطع بشه خب یه افت عجیب و غریبی توی بازدید چنلتون اتفاق میفته، ولی که همه ما یه سری یوزر خارج از ایران داریم یا یه سری یوزری که هر جوری از آنلاین میشن و چیزی که ما احتیاج داریم اینه که وقتی ویدیو یوتیوب پیشنهاد میده از ما به بقیه سابسکرایبامون یه چند تا کلیک روش صورت بگیره، حتی زیاد نه نگاه کنه ولی کلیکه باشه که آدم سر بزنه به چنل ما، مثلا یه مغازه پاساژی نباشه که کلا ورودی اون پاساژ صفر شده و انگار درشو یه بلوک بتونی گذاشتن کلا بستن. مورد دومی که برای چنلتون لازم هستش همین الان انجام بدید، دسته بچه‌ای هستن که نمیتونن تو این 2 هفته حالا به هر دلیلی، اصلا فرض کنید طرف داره محتواها رو از اینترنت دانلود میکنه، ری ادیت میکنه، ریاکت میکنه، آپلود میکنه، یا محتواهاش سخته الان در حال حاضر بخواد دسترسی داشته باشه و بره بسازه. اینجا کاری که میخوام بهتون بگم این هستش که از محتواهای قدیمی چنلتون 2-3 تا ویدیو رو شروع کنید ری ادیت کردن و دوباره هفته 2 تا از اونها رو با یه ادیت جدید آپلود کنید. مثلا چی؟ مثلا خود من اگه الان بخوام ویدیو آپلود کنم فکر کن شرایطش ندارم، اتفاقی افتاده نمیتونم ویدیو درست کنم، یا مثلا توی کانال واکفیت میذاره یا فلانی مثلا یه کانالی داره که داره شورت ویدیو دانستنی میذاره، هرچی کاری ندارم چیه. اینجا من چون شرایط ساخت ویدیوی جدید ندارم، کار اصلی که باید انجام بدم یه سری از فوتیج‌های قدیمیمو یه ادیت جدید بزنم، مثلا میتونم تصویرش رو فلیپ کنم، طول ویدیو رو کم کنم، اینترو رو متفاوت کنم، کاور جدید بزنم و دوباره ویدیو رو آپلود کنم. در عین حالی که شاید یه سری از کامنت های ما بشه که این ویدیو تکراریه، یه سری هم قطعا اون ویدیو رو ندیدن و حتی با این کار توی فصل‌های قبلی که با ثبات اینترنت نداشتیم بچه‌ها یه سری از ویدیوشون وایرال می‌شده و این خیلی چیز عجیب و غریبی هستش. ویدیویی که از شما که نتیجه نگرفته اینجا دوباره آپلود می‌کنیم و حتی نتیجه خوبی هم میگیره. پس سعی کنید از ویدیوهای قبلی که میدونستید آمار خوبی داره و مخاطبتون علاقه دارن یه مقدار دانلود کنید، دوباره یه ادیت جدید بزنید و دوباره آپلودش کنید تو اینترنت. مثلا یه کاری که من میتونم انجام بدم این هستش که ویدیوهای اینستاگرام که تو یوتیوب هم نمیذارم یه سریشو به صورت شورت ویدیو بذارم، یا چند تاشو من بچسبونم یه ویدیوی لانگش کنم، یا یه سری از ویدیوهایی که مثلا توی جشنواره اون استفاده میشه توی کانال تلگرام بردارم توی یوتیوب هم منتشر کنم و به این ترتیب حتی اگه خودم فرصت نمیکنم ویدیوی جدید بگیرم چنل یوتیوب چرخش داره میچرخه. مورد سوم، اگه آدمی هستید که 2 دسته اول نمیتونید ویدیو آپلود کنید، نمیتونید ویدیو دانلود کنید و بسازید و نه ویدیوی آماده دارید اسکیجول کردید برای 3 هفته آینده، کار اصلی که به درتون میخوره این هستش که هر هفته 2 تا از ویدیوهایتون که استاپ شده
و ویو نمیگیره کاور تایتلش رو عوض کنید. به همین راحتی، یعنی هیچ کار عجیب و غریبی لازم نیست انجام بدید، فقط کاور تایتل که عوض کنید، خود یوتیوب شروع میکنه به تغییر دادن پیشنهاد اون ویدیو به افراد جدید و امکان داره دوباره ویدیوتون یه نفس جدیدی بگیره و با اینکه شما تولید محتوا نمی‌کنید ولی در اصل دارید یوزر جدید برای چنلتون جذب می‌کنید. کار چهارمی هم که پیشنهاد میدم حتما هفته 1 تا 2 بار دوباره برای چنلایی که نمیره خدای نکرده داریم انجام میدیم کسب و کارمون لطمه نخورین، هستش که پست کامیونیتی بذارید برای ویدیوهاتون، به خصوص ویدیوهایی که عملکرد خوبی دارن تا اون مخاطبا دوباره زنده بشن و یه بخشی از کسایی که کامنت های شما و پست های شما رو میبینن برن به ویدیوهای اخیرتون سر بزنن. این روزا خیلی مهمه که آقا در عین حالی که شاید با هم خیلی دوست نباشیم، خیلی هم دیگر دوست نداشته باشیم، خیلی مشکل داشته باشیم هر کدوم از ما، ولی بدونیم که آقا مسبب مشکلات تو من نیستم و مسئول مشکلات منم تو نیستی. اتفاقا اگه پیش هم باشیم و حال همدیگه رو خوب کنیم تاثیرش یه دنیا بیشتره که هوای همدیگه رو داشته باشیم. امیدوارم چرخ زندگیتون بچرخه و به روز گرمی برگردیم. خلاق و انرژی باشید. خداحافظ.